سلام دوستان، به چنل ما خوش اومدید. امروز یک سایت جدید رو میخوام بهتون معرفی کنم که قابلیت‌های فراوونی داره و کاملا رایگان میتونید ازش استفاده کنید. موردی هم که هست در انتهای ویدیو هم که ما یک مستر پرام رو در دیسکریپشن قرار دادیم، به وسیله اون راهنمایی میکنیم که یک چنل شورت ویدیو بسازید و به راحتی ویدیو شورت رو تهیه کنید و در چنلتون قرار بدید و به راحتی به درآمد دلاری برسید. بریم آموزش رو با هم دیگه ببینیم. اسم سایتمون هست video.com، همونجوری که در تصویر دارید میبینید. حالا میریم ثبت ناممون رو انجام میدیم. از این قسمت شما میتونید وارد بشید برای ثبت نامتون و قسمت ساین این رو میزنیم. میتونید با جیمیل و اپل وارد بشید و همچنین به وسیله ایمیل که قسمت مهمش همین قسمته که میتونید با ایمیل های مختلف وارد بشید و استفاده نکست رو میزنیم. براتون یک دونه کد ارسال میکنه به ایمیلتون. کد رو قرار میدیم و تایید میشه. تو این قسمت یک خوش آمدگویی میکنه و میگه که شما 20 کردیت دریافت کردید با ثبت نامتون و اینجا هم قسمت هاییه که چه امکاناتی داره و چه خروجی هایی بهمون میده به صورت تستی قرار. همینجوری که میبینید امکانات فوق العاده ای داره این وبسایت. ما سعی میکنیم مواردی که خیلی خوب هستن رو بهتون نشون بدیم و کاراییاشون رو ببینیم. همینجوری که میبینید نمونه هایی هم که افراد مختلف ساختن رو قرار دادن و میتونید از اینا هم ایده بگیرید. ما در ابتدا میریم سراغ ساخت ایمیج توسط این وبسایت. ما دو تا تب داریم، یکیش قسمت رفرنس، یکیش قسمت تکست و ایمیج که من ابتدا این رو تست میکنم. مدلی که برای این قسمت گذاشته GPT ایمیج 2 نانو بنانو پرو و موردیه که مال خود هوش مصنوعی همین وبسایت ویدیو کیوت. ما اول با نانو بنانا تست میگیریم. اینجا میتونیم رزولوشنش رو انتخاب کنیم که با چه کیفیتی برامون خروجی رو تولید کنیم. اینجا هم که میتونید سایزی که مد نظرتونه رو انتخاب کنید. حالا من پرامپتی که قبلا آماده کردم رو اینجا قرار میدم تا تستش کنیم. پرامپتمون رو اضافه کردیم تا ببینیم این مورد برای ما چجوری تهیه میکنه. البته اگر ببینید زمانی که روی نانو بنانا پرو هست 12 تا از کردیتمون کسب میکنه و برای جی پی تی ایمیج 2 6 کردیت کم میکنه و برای نانو بنانا 2 دوباره 6 کردیت. با هوش مصنوعی خود این وبسایت 3 تا مورد میتونید عکس تهیه کنید و به صورت رایگان هست. خب ما حالا میخوایم خروجی با کیفیتی رو بگیریم. استارت میزنیم و شروع میکنه به ساختن عکس برام. خب تا عکس برامون آماده کنه یک توضیح هم اینجا بدم. شما میتونید از این قسمت بیاید و این فعالیت هایی رو که گفته رو انجام بدید و در ازای اون فعالیتی که انجام میدید این تعداد کردیت بهتون هدیه داده میشه و میتونید در ابتدا این موارد رو انجام بدید و کردیت ها رو دریافت کنید. مثلا اینجا گفته که میتونید اپش رو دانلود کنید و روی سیستمتون نصب کنید و بهتون 20 کردیت اضافه تر میده. خب عکس رو هم آماده شد و ببینید اینجا یک واترمارک برای ما روی عکس قرار داده که اگر خواستید این عکس رو بدون واترمارک استفاده کنید در جاهای دیگه که راههای مختلفی هست یا اگر نیاز داشتید حتما بگید که راههای حذف واترمارک روی عکس رو هم براتون آماده کنم و توضیح بدم. قسمت جذاب این بخش رفرنس تو ایمیج. ما میتونیم عکس های مختلفی رو اینجا وارد کنیم. خب من عکس یک دختر خانم که قبلا تهیه کردم رو اینجا قرار میدم و عکس یک پسر رو هم اینجا قرار میدم. یا من این دوتا عکس رو دارم و الان میخوام اینجا یه دونه رفرنس بهش بدم که مثلا این دو نفر در کنار همدیگه در یک فضای خاص قرار. دو تا رفرنس از قبل خودش ساخته و اینجا قرار داده، ولی ما میخوایم رفرنس صحنه خودمون رو بسازیم. یک پشت بوم هست که این رو اینجا ساختم و قرار دادم که میتونید تنظیماتی رو هم انجام بدید، چرخش انجام بدید یا اگر خواستید قسمت‌هایش رو کات کنید. البته این رو هم بگم که توی این قسمت استاتیک رفرنسی که میدیم برای عکس‌های ثابت هست، داینامیک رفرنس برای ویدیو انیمیشن، حرکت ها، چرخش های دوربین. اگر رفرنس های خاصی
مد نظرتونه. این موارد رو اینجا قرار میدید و پرامپت رفرنس هم برای قسمتی هست که شما یک رفرنس متنی در نظر دارید، مثلا به جای عکس یا ویدیو یه توضیح استایلی قانون ثابتی میسازید، مثلا بهش اسم میدید. عکس استاتیکمون رو قرار میدیم، یک اسمی که در کارهاتون و در پروژه که میخواین استفاده کنید یک اسم مرتبط باشه که بعداً به صورت راحت بتونید استفاده کنید و متوجه بشید که کدوم رفرنس هست. اینجا اگر خواستید کاراکترتون و براشون صدا گذاری کنم با چه زبانی باشه و مشخص کنیم که صدای این کاراکترمون که رفرنس هست چجوری باشه. توی ساخت ویدیو خیلی به ما کمک میکنه. نکست رو میزنیم. کارایی فوق العاده جالبی داره و توی پرامپتتون خیلی بهتون کمک میکنه. الان جلوتر میبینید اینجا اومده عکستون رو تحلیل کرده و خودش یه دیسکریپشنی رو براتون قرار داده. ما الان این رفرنسمون رو آماده کردیم و رفرنسمون رو از اینجا که انتخاب کردیم رفرنسمون اومد، الان انتخابش میکنیم و میبینید رفرنسمون اضافه شد و همینجور که میبینید عکس هامون و اون رفرنسی که وجود داره اینجا قرار داره. حالا میریم سراغ پرامپت اصلی. حتما در نظر داشته باشید موقعی که میخواین پرامپتی رو تهیه کنید از یکی از هوش مصنوعی ها بهش بگید که ما مثلا 2 تا عکس رفرنس داریم، مثلا اسم دختر خانم میناس و مثلا اسم آقا پسر آرمان هست و این صحنه رفرنسمون هم اسمش مثلا نئون روف هست. خب پرامپتم رو اضافه میکنم و یه توضیح رو بدم. توی پرامپتم نوشتم که بخوام یک صحنه واقعی سینماتیک باشه، تنظیماتش رو گفتم که هرچندم نمیگفتم پایین میتونستم تنظیمات رو انجام بدم. اینجا ببینید در متن ساخت پرامپت برای ما به صورت ادساین اسم اون کاراکتر رو گذاشته که راحت بتونم اینجا اضافهش کنم. ببینید مینا رو رفرنس داد به این عکسه و آرمان رو هم همینطور. من کلیک میکنم میام عکس آرمان رو به جای اون ایمیج و اون پشت بام میرم که انتخاب کردیم رفرنسمون هست اینجا قرار میدیم. هر جا که هست اینا رو تغییر میدیم و متصلش میکنیم به اون عکس و توی سناریومون مشخص میکنه که از چه مواردی منظورمون هست، کدوم عکس ها هست و کدوم رفرنس هست که میتونیم استفاده کنیم. و همینجوری که میبینید ما میتونیم رفرنس های مختلف و همچنین عکس های اضافه تر رو اینجا اضافه کنیم. یعنی هرچی پرامپت دقیق تر باشه عکس ها و رفرنس ها دقیق تر باشه خروجی برای ما یک مورد فوق العاده عالی به وجود میاره. و من این بار میخوام با جی پی تی ایمیج 2 تست بگیرم 6 کردیت و عکسمون رو هم آماده کرد و همین راحتی و جذابی. ببینید عکس خانم اوکیه، اون آقا پسرم اوکیه و اون پشت هم که گذاشتیم قرار داده. و این قسمت رو حتما پیشنهاد میکنم در ساخت ویدیوهاتون و ساخت بخش انیمیشن هاتون هر ویدیویی که مد نظرتون استفاده کنید و خیلی به شما کمک میکنه که اون کاراکتر هاتون ثابت بمونه. فقط صحنه های جدیدی که مد نظرتون هست رو بهش اضافه میکنید و فوق العاده براتون آماده میکنه که ویدیوهای نهاییتون عالی باشه و تغییر کاراکتر نداشته باشه و هر کدوم رو دوباره شما میتونید به عنوان رفرنس به بخش رفرنس هاتون اضافه کنید. حالا میریم سراغ بخش تمپلیت. همینجوری که میبینید تمپلیت های آماده ای رو از قبل برای ما آماده شده و اینجا قرار داده که شما میتونید از اونها ایده بگیرید و استفاده کنید. برای مثال من از این تمپلیت میخوام استفاده کنم، روی دکمه کریت میزنم برای ساخت عکس اون دو خارمی که مد نظرمون هست رو که قبلا ساخته بودم رو قرار میدم. اینجا میتونید موزیک رو قطع کنید یا با موزیک باشه. خروجی رو برای ما آماده کرد و میتونید از اینجا دانلود انجام بدید
یا اون اکستنشنی که من در ویدیو دومم هم توضیح دادم که این اکستنشن رو چجوری نصب کنید. حتما اون ویدیو هم ببینید. سایت خوبی اونجا هم معرفی کردم و خواستید دانلودش انجام بدید، ببینید اینجا گفته با واترمارک، و اگر خواستید بدون واترمارک یعنی خروجی بگیرید میتونید ویدیو اول کانالمون رو مشاهده کنید. هم آموزش فوق‌العاده‌ای گذاشتیم، هم توی اونجا یک وبسایت رو معرفی کردم که میتونید لینک این ویدیو رو در اون وبسایت قرار بدید براتون حذف کنه. خب حالا میریم بخش موشن کنترل که تو این قسمت شما میتونید از ویدیوهایی که مد نظرتونه اینجا قرار بدید. اگر که دارید آپلود میکنید، اگر که نه از لایبرری که اینجا وجود داره استفاده کنید و اون تغییر رو که مد نظرتونه رو قرار بدید. برای مثال مثلا اینو قرار میدید، بعد شما میاید اون عکس مورد نظرتون رو اینجا قرار میدید. اگر خواستید که بک‌گراند این ویدئوی مد نظرتون رو قرار بدید و همون باشه، این قسمت رو میزنید. ولی خب این بخش برای قسمتیه که هزینه رو واریز کرده باشید. خب بخش جدیدی که اضافه شده استوری گرید هست که رفرنس رو میتونید اضافه کنید، همون پشت بامی که ساخته بودیم و عکس شخصیت هامون. و در این قسمت هم شما میتونید اون پرامپتتون رو بنویسید و مشخص کنید که هر پرامپت مربوط به چه شخصیتی هست. اینجا هم که میتونید برای استوری بورد هست بیشتر و برای ساخت ویدیوهایی که صحنه مشخص باشه مشخص کنید که چند ثانیه‌ای باشه، کیفیتش رو و سایزی که مد نظرتون. باز هم اینجا برای بخش پرداختی ها هست که اگر پرداخت کردید میتونید استفاده کنید. و مورد دیگه ای که هست اینجا شما میتونید از AI ویدیو کاتر استفاده کنید و ویدیوهاتون رو قرار بدید. از این قسمت میتونید انتخاب کنید، قرارش بدیم و میتونید که مواردی که خواستید رو اد کنید. مثلا اینجا وایسی اگر دارید اد کنید و اکسپورت بگیرید. موردی که رایگان هست و میتونید استفاده کنید و خیلی هم کاربردی هست، تکست تو اسپیچ هست. شما میتونید متن مورد نظرتون رو قرار بدید و از این قسمت گفتم که انگلیسی هست و اون شخصیت مد نظرم رو انتخاب میکنم، تاییدش میکنم. این بخش اسپید هست که میتونید تنظیم کنید که با چه سرعتی متن رو بخونه و این موارد رو هم که روی صفحه دارید تنظیماتش همین باشه کیفیت خوبی بهتون میده. و ببینید 2 کردیت میگیره و این متن رو براتون به صورت وایس در میاره. متن رو الان ببینید من طولانی تر کردم و از من کردیت گرفته و شما میتونید تا 5000 کاراکتر رو اینجا قرار بدید. الان من متنش رو بیشتر میکنم و میبینید هرچی متن بیشتر میشه، مثلا برای 2105 کاراکتر به من گفت که محدودیت داره. متن رو برمیگردم با همون حالت اولیه، یک خروجی میگیریم. ببینید با چه سرعتی متن صدا تحصیل شد و من الان پلی میکنم صداشو بشنوم. Welcome to Vidu, an AI-powered creative platform for generating images, videos, voiceovers, and cinematic content. این قسمت رو میتونید دانلود کنید به راحتی، دانلودش انجام میشه. حالا بریم سراغ بخش بعدی که این تکست تو اسپیچ. به این بخش خیلی کمک میتونه بکنه. شما تکست تو اسپیچ وایستون رو ساختید، الان میتونید بیاید توی قسمت AI لیپسینگ، صدا رو با اون تصویر مچ میکنه و اون نحوه صحبت کردن کاراکترتون دقیقاً لبهاش با اون وایسی که هست یا اون متنی که هست یکسان میشه. که میتونید مستقیما اینجا تکست رو بدید یا اینکه میتونید اون صداتون رو، اون وایستون رو انتخاب کنید و قرار بدید. ولی مشکلی که هست باز هم این قسمت برای بخشی که هزینه ماهیانه رو پرداخت کرد. اگر که دیدید برای کارتون موفق شدید، درآمد پیدا کردید از طریق یوتیوب، میتونید این اکانتتون رو فعال کنید، هزینه‌اش رو پرداخت کنید و از این قابلیت‌های عالیش استفاده کنید.
خب بخش بعدی هم AI Face Swap هست. برای مثال شما یک ویدئویی رو دارید، انتخاب میکنید، اینجا بارگذاری میکنید و از این قسمت هم میتونید اون عکس مورد نظرتون رو هم قرار بدید. میخوایم که عکس این کاراکتر مردمون روی این ویدیو جای این شخصیت خانم قرار بگیره. ولی خب باز متاسفانه باید هزینه پرداخت بشه. فقط قابلیتش رو خواستم ببینید که چجوری هست. مورد بعدی هم AI ویدیو ریمیکر هست که ببینید ما اینجا یک ویدیو داریم و ببینید بعدش با دادن عکس و پرامپت میتونیم از اون ویدیو ایده بگیریم و یک سکانس جذاب درست کنیم که میتونید از کانال های یوتیوب دیگه که وجود داره و ویدیوهایی ساختن از اونها ایده بگیرید، ولی با شخصیتی که خودتون مد نظرتون هست یا شخصیت های دیگری که مد نظرتون هست اینجا قرار بدید. مثلا اگر توی ویدیو 2 نفر 3 نفر یا هر چند نفر که هست رو اینجا قرار میدید و توی پرامپتتون مینویسید که از این شخصیت ها با این نام ها به جای مثلا فلان شخصیت توی ویدیو استفاده بشه و میایم مشخص میکنیم که چه سایزی باشه، کیفیتش، و میخوایم قید کنید که صدای اصلی که روی ویدیو که قرار دادید باشه یا اینکه نه شما میخواید که بدون صدا باشه و شما بعدا خودتون صدا گذاری کنید. و اینجا هم باز برای اونایی که هزینه رو پرداخت کردن هست. این بخش رو هم با یک بار کلیک کردن ویدیو بسازید که همونجوری که مثالش رو می‌بینید برای تبلیغات محصولات خیلی جذاب و عالی کار میکنه که همینجوری می‌بینید من مثلا یک محصول رو اینجا قرار دادم و اینجا میتونید پرامپتتون رو بنویسید که چجوری حرکت کنه و چه زوایایی داشته باشه و هر مواردی که مد نظرتون توی پرامپت بنویسید. اینجا هم که میتونید سناریوتون رو انتخاب کنید، ای کامرس باشه یا برای جنرال باشه. اینجا هم سایزاشون و زمانی که مد نظرتونه تا 60 ثانیه میتونه براتون تولید ویدیو کنه، ولی خب باز اینجا هم باید هزینه رو پرداخت کنید. و بخش بعدی هم که بخش AI ویدیو ادیتور هست. همونجوری که میبینید یک ویدیو داشته که اومده تغییر داده و یک نوشیدنی دیگه ای می نوشه. خب از این قسمت شما میتونید اون ویدیوی مد نظرتون رو انتخاب کنید و این پایین هم بخشیه که شما پرامپتتون رو باید بنویسید و اگر که مورد خاصی توی ویدیو هست میخواین تغییرش بدید میتونید عکس رو از اینجا انتخاب کنید و قرار بدید و حتی شما میتونید چندین مورد رو توی یک پرامپت اعمال کنید و براتون میاد ادیت میکنه و جایگزین میکنه. سایزش رو مشخص میکنید و اینجا هم میتونید تا 5 ثانیه تولید کنید و باز هم برای بخش پرداخت هزینه هست. و این قسمت هم که خیلی هم عالیه و به دردتون میخوره. خب از این قسمت میتونید که ویدیوتون رو بارگذاری کنید و اگر کیفیتش پایین هست اینجا بهتون کمک میکنه که کیفیتش رو خیلی عالی افزایش بدید. میتونید روی 1080 بذارید که 10 کردیت از شما کسب میکنه یا که روی 2K که 15 تا کردیت از شما کسب میکنه یا اینکه بذارید روی 4K که اینجا باز قفل هست و برای بخش پرداخت هزینه است. خب من این رو تست میکنم ببینم خروجی این بخش چجوری میشه. همونجوری که میبینید ویدیومون هم آماده کرد، کیفیتش رو بهتر کرد. همینجور تو تصویر دارید میبینید ویدیوی قبل و ویدیو بعد براتون نمایش داده میشه که ببینید که کیفیتش رو چقدر بهتر کرد. خب الان میریم توی بخش جذاب آموزشمون. از این قسمت وارد تکست تو ویدیو میشیم. همینجور که میبینید پلن های مختلفی داره، ایمیج تو ویدیو، رفرنس تو ویدیو. اول ما با تکست ویدیو شروع میکنیم. اینجا میتونید وارد صفحه سایت دیگه بشید که توضیحاتی رو بهتون داده و نمونه هایی رو گذاشته و آموزش داده که چجوری میتونید از این هوش مصنوعی استفاده کنید و نمونه هایی رو هم براتون قرار داده و اگه خواستید سریعتر متوجه بشید میتونید از این سمپل ها، نمونه هایی که وجود داره استفاده کنید برای اون مدل ویدئویی که میخواید ثبت کنید. مثلا این قسمت یکش S1 برای ویدئوهایی که به صورت واقع گرایانه هست. همینجوری که میبینید برای نوشتن پرامپت برای این هوش مصنوعی باید به صورت شات نوشته بشه که خروجی عالی. و من بر اساس این نمونه به هوش مصنوعی
چت جی پی تی گفتم که پرامپتم رو بر اساس این نمونه ایده بگیره و بنویسه که همینجور که میبینید پرامپتم رو برام نوشته و مشخص کردم که توی از ثانیه 0 تا 2 شات اول چه کاری انجام بده، شات دوم رو همینطور، زمانش رو و الی آخر. خب حالا از قسمت بعدی شما میتونید مدلتون رو انتخاب کنید. همینجوری که میبینید 3 تا مدل وجود داره از این هوش مصنوعی که مورد اولش بهترین مدلش هست، کیفیتش بالاست و میتونید 5 مورد اینجا الان نوشته و من 1 مورد رو قبلا گرفتم. 6 مورد به صورت رایگان میتونید ازش خروجی بگیرید. از اینجا قسمت هم میتونید مدت زمان رو مشخص کنید که چند ثانیه‌ای براتون بسازه و این قسمت که آبی هست قفل هست، باید هزینه رو پرداخت کنید. جام که سایزتون رو مشخص میکنید و همینجور که میبینید چون بخش رایگانش هست خودش اصلا از کردیتتون هم کم نمیکنه و نیاز نیست با ایمیل های متفاوت وارد بشید و من استارت میزنم که ویدیو رو برامون تولید کنه. خب ویدیومون رو برامون آماده کرد و در ادامه خروجی کار رو میبینید که چه با کیفیت و عالی برای ما این مورد رو تهیه کرد. خب حالا میریم سراغ قسمت ایمیج تو ویدیو. اینجا رو جلو نزنید و گام به گام همراه من آموزش رو ببینید که بتونید با کیفیت بالا و عالی از این هوش مصنوعی خروجی بگیرید. خب توی این قسمت ما میتونیم که یک عکس رو به عنوان عکس ابتدایی شروع ویدیو انتخاب کنیم، ولی خب میخوام این روش بهتر رو بهتون آموزش بدم که خروجی عالی داشته باشید. اینجا یک قسمتی به نام سمپل ها هست و سمپل های مختلفی رو آماده کرده که کار شما رو راحت‌تر کنه و بتونید ازشون ایده بگیرید و بتونید اون مواردی که میخواید رو بنویسید. اما باز هم مثل قبل که گفتم شما توی بخش تکست تو ایمیج از این سمپل هایی که وجود داشت اینجا به شما یک آموزش میده که میتونید به هوش مصنوعیتون بدید که بگید این هوش مصنوعی میتونه این شکلی ویدیوها رو عالی‌تر برای ما تهیه کنه که ببینید به صورت شات جداگونه هست که هوش مصنوعیتون پرامپت عالی‌تری رو میتونه بنویسه. موردی که هست یک مدل استوری بورد مانند هست که خوام نشون بدم که میتونید به وسیله استوری بورد هم از این هوش مصنوعی ویدیو خروجی بگیرید. ببینید من یک استوری بورد گذاشتم که یک مراحل آشپزی هست که طبق این ویدیو رو جلو بره. ما زمانمون رو میذاریم روی 10 ثانیه. من حالا پرامپتی که دارم رو قرار میدم. همینطور که مشاهده میکنید من بهش گفتم که 10 ثانیه باشه این ویدیو و توضیحاتش رو بهش دادم و ببینید بهش گفتم که شات 1 تا 1.6 ثانیه این شکلی باشه و برای اینکه سرعت رو ببرم بالاتر من قبلا اینا رو تهیه کردم که خروجیش رو سریعا بتونید ببینید. همونجور که مشاهده میکنید این خروجی کارمون هست و دقیقا همون طبق اون استوری بوردی که بد نظرمون بود غذا رو برای ما پیش برد و درست کرد. حالا یک جاهایی شاید تغییراتی داده باشه ولی خب نهایتا خروجی کار فوق‌العاده شد. فقط حواستون باشه ببینید ابتدایی ویدیو اون استوری بوردمون رو قرار داده به عنوان سکانس ابتدایی و ببینید حرکت میکنه و میاد روی اون سکانس اول. شما میتونید توی اون برنامه ادیتی که دارید انجام میدید اون چند صدم ثانیه اول رو حذفش کنید و از اینجا شروع ویدیوتون بشه و کات میخوره اون قسمت. خب بریم سراغ یک نمونه جذاب دیگه. مدل بعدی رو اومدم بر سبک ابتدا و انتها تهیه کردم که عکس ابتدای سکانس رو بهش دادم و عکس انتهای سکانس رو هم بهش دادم. خب من پرامپتمو هم نوشتم، دوباره سبکش رو همونجوری که به هوشم معرفی کردم به صورت شات مشخص شده
داده شده. تنظیمات روی 10 ثانیه فراموش نکنید و تنظیمات دیگه هم که ثابت هست دکمه رو میزنیم که برامون تولید کنه و من به خاطر اینکه سرعت کار رو ببرم بالاتر این رو قبلا آماده کردم که خروجیش رو ببینیم. سبک فوق‌العاده جذابیه و 100% محتویات زیادی داره و کارهای بسیار زیاد و فوق‌العاده‌ای رو میتونین از این نوع سبک بسازید و به درآمد دلاری برسید. حالا میریم سراغ مورد بعدی که یکم جذابترش کنیم. خب تو این مثال میخوام یه مقدار جذابتر و حرکت ها بیشتر باشه و به صورت این حالت باشه و ببینیم خروجی رو چجوری به ما میده. پرامپتمون هم دوباره همین جور حواستون باشه به این سبک باید نوشته بشه، شات‌ها، زمانشون. تاکید میکنم به خاطر اینکه خروجیاتون عالی باشه توی پرامپت نویسی که انجام میدید و این رو هم من از قبل آماده کردم. یک مورد ناموفق داشتیم ولی خب تونستم کمی تغییرش بدم. همونجور دیدین تحرک در فیلم خیلی زیاد بود، واقع گرایانه بود و این حرکاتی که انجام میشد هم با دوربین هم با مواردی که هواپیما رو به رو اتفاق میافتاد خروجی فوق العاده عالی و جذابی رو برای ما تهیه کرد که میتونید باهاش تریلرهای مختلف در رابطه با فیلم ها رو طراحی کنید از دید خودتون و به سبک‌های مختلف و بازدید فوق‌العاده‌ای میگیره تریلرهای سریال‌ها. قبل از که بیاد شما میتونید یک سری موارد رو خودتون تهیه کنید، البته با در نظر گرفتن قوانینی که وجود داره که مشکلی برای کانالتون به وجود نیاد. خب حالا بریم سراغ بخش جذاب این وبسایت و این هوش مصنوعی که رفرنس تو ویدیو هست. خب من برای اول که بخوام بهتون یاد بدم که چجوری هست میام از یکی از سامپل ها استفاده میکنیم، سامپل رو انتخاب میکنیم. در اینجا ما 3 تا مورد داریم که توی سامپل هامون هست و بهمون گفته که 3 تا عکس رو قرار میدید. برای مثال مثلا شما یک کاراکتر دارید و مثلا میخواین به این کاراکترتون یک کفش مخصوص پاتیناژ و یک صحنه‌ای که شما میتونید از این موارد ایده بگیرید، حالا ببرید و عکس‌های جدید درست کنید. کاری که من انجام دادم خواستم متفاوت باشه و قسمت مهمش هم اینه که ببینید توی این قسمت توی سامپل که وارد کردیم بهمون نشون داده که در متن پرامپت دقیقاً توضیح میده که از چه عکسی کجا چه جوری و برای چه چیزی استفاده کن. خب و الان من نمونه پرامپتی که آماده کردم رو میارم و قرار میدم. خب من در ابتدا 3 تا عکس مد نظرم رو وارد کردم همونجوری که دارید میبینید و عکس صحنمو و پرامپتم رو ازش خواستم که طبق اون نمونه‌ای که توی سامپل به دست آوردیم به هوش مصنوعیم دادم و اون سبک نوشتاری که قبلا داشتیم که به صورت شات باشه زمان بندی به این نحو به هوش مصنوعیم باز تاکید کردم و گفتم که پرامپتم رو اینگونه بنویس و حتما هم زیر 3000 کاراکتر باشه. اینو دقت کنید 3000 کاراکتر باید کمتر باشه، محدودیت داره. و این قسمت هایی که داره اشاره میکنه به عکس هایی که اینجا به عنوان رفرنس قرار دادیم با کلیک کردن در انتهاش ببینید برای من آبی رنگ کرده که منظور به کدوم عکس هست و اگر خواستید دقیق تر باشه کلیک کنید و در انتهای اون جایی که داره رفرنس میده به عکس مورد نظر کلیک کنید. ببینید عکس باز میشه و شما میتونید با انتخاب کردنش دقیقاً بگید که منظورم به این عکس هست و برای موارد بعدی هم انتخاب کنید. البته خودش هم ببینید آبی هست و مشخص است منظور به کدوم عکس هست و داره نشون میده که این عکس اینجا انتخاب شده. ولی خب برای که خیالتون راحت تر باشه میتونید انتخابش کنید که دقیقاً اینجا قرار بده. با این کار شما میتونید ویدیوهای بلند رو و طولانی تر رو تهیه کنید بدون نگرانی به اینکه اون شخصیت هاتون توی مسیر ساخت ویدیو تغییر کنه و با خیال راحت شما
میتونید ویدیوتون رو بسازید و این یکی از جذابیت های این قسمت و این هوش مصنوعی و این سایت هست که شما میتونید ازش به رایگان استفاده کنید. ما اینو آماده کردیم. تایمش رو حتما حواستون باشه که روی 10 ثانیه بذارید، چون پرامپتتون رو بر اساس 10 ثانیه نوشتید. شات هاتون دقیقا مشخصه. جلوتر قراره بهتون یه آموزش بدم که با یه مستر پرامپتی که من بهتون میدم راحت روزانه چند مورد، 1 تا 2 یا 3، نهایتا 3 مورد ویدئوهای کوتاه درست کنید و درون یوتیوب قرار بدید توی کانالتون و به راحتی بدون هیچ دردسری به درآمد برسید. این رو بزنید برای آماده شدن که من قبلا این رو تست کردم و آماده کردم. یک بار ناموفق بود و ببینید من با وجودی که این همه موارد رو ویدیو ساختم و فقط 3 تا از کردیت ها مونده بود، همچنان ببینید 2 بار دیگه میتونم تست کنم و این موردی هم که مشکل برخورد، خود سیستم چون مشکل برخورده بود مورد رو از من کسر نکرد. خب خروجی آماده شدهمون رو ببینیم که چقدر جذاب و عالی برای ما اینو تهیه کرده. کیفیتش که عالی بود، شخصیت دقیقا همون چیزی بود که انتخاب کرده بودیم، کفش. فقط حواستون باشه اون عکس هایی که تهیه میکنید و میسازید از طریق هوش مصنوعی، حالا جای مختلفی هست همینجا یا جاهای دیگه، حتما بگید که به صورت 16:9 باشه و کیفیتش بر اساس 3D باشه و به سبک 8K با کیفیت بالا براتون تهیه کنه که خروجیاتون خروجیای فوق‌العاده عالی بشه، که این شخصیت میتونه رفرنستون باشه و میتونید که ببریدش توی یک مکان دیگه و اونجا خروجی رو بگیرید که مثلا همین شخصیتتون بعد از اینکه اینجا سرگرم شد مثلا رفته توی شهر بازی یا توی یک مکان تفریحی دیگه و خیلی کارهای دیگه میتونید باش انجام بدید. خب بیشتر از این وقتتون رو نمیگیرم، بریم سراغ اصل مطلب و اون قسمت فوق‌العاده جذاب که به راحتی میتونید سریعا یک کانال شورت ویدیو آماده کنید. خب این همون مستر پرامپتیه که من تهیه کردم و داخل دیسکریپشن همین ویدیو هست و میتونید اون رو دانلود کنید. کاری که میکنید بیاید از این قسمت تا انتهای پرامپت اون رو کپی میکنید و داخل چت جی پی تی یا حالا چت بات های مختلفی که وجود داره قرار بدید و همینجور که میبینید من مشخص کردم و حتی به نحوی نوشتم که شما میتونید اونو برای مدل های مختلف و حالت های مختلف بنویسید و مثلا توی این قسمت مشخص شده که 10 ثانیه‌ای باید باشه، اون حد لیمیت یا اون حد ماکسیمومی که میتونی کاراکتر نوشته بشه برای پرامپت اینجا مشخص میشه. نوعش هم که 9:16 که باز میتونید ننویسید و خودش به صورت دیفالت 9:16 است برای این مستر پرامپت و تعدادی هم که فعلا من خواستم 5 تاست، اگرم ننویسین 5 تا من 3 تا نوشتم که 3 تا پرامپت برام آماده کنه، ولی اگر خواستید میتونید روی 5 تا بذارید و بیشترش نکنید. چرا 3 تا گذاشتم؟ به خاطر اون که اون محدودیت و اون قوانین جدید یوتیوب اذیتتون نکنه، ولی خب میتونید تعداد بیشتری رو تهیه کنید و خروجی هر کدوم که بهتر بود اونا رو آپلود کنید. تارگتمون هم که برای ویدیوهای شورت هست و موارد بعدیش هم که توضیحات که اگر دوست داشتید می نویسید، نداشتید هم که مشکل نداره. خب ما اینو که ارسال کردیم برامون نوشت پرامپت 1 و یک سری توضیحات رو برامون انجام داد که بر اساس اون بیاد این پرامپت رو آماده کنه. شما میتونید پرامپت رو کپی کنید و بیاید بهش بگید که بر اساس اون پرامپت نمونه‌ای که وجود داشت، اون سمپلا، بر اساس اون بنویسه که شات ها دقیقا مشخص باشه که بتونه خروجی ها عالی باشه. اگرم نخواستید که همین رو میدید و تست میکنید دیگه، زیاد سخت نیست. پرامپت 1 هست، پرامپت 2 و ببینید دقیقا هم نوشته شده. این قسمت آماده هست برای سری کپی کردن. دیگه شما توی این متن ها نیازی نیست که بگردید و اون قسمت ها رو پیدا کنید، راحت آماده شده، سریعا میتونید کپی کنید.
و بگم برای تکست تو ویدیو هستا این مستر پرامپت و پرامپت 3 هم همینطور آماده شده. حالا سریعا میریم توی بخش مورد نظر. خب اون پرامپت هایی که داشتیم رو سریعا کپی میکنیم توی این قسمت. همونجور که میبینید من اینا رو آماده کردم، خروجی ها رو یکی یکی نگاه کنید، زیاد وقتتون رو نمیگیرم. امیدوارم که آموزش کامل و جامعی ما به دردتون بخوره و بتونید استفاده عالی رو ازش بکنید و سریعا کانال یوتیوب خودتون رو راه اندازی کنید. دیگه هیچ محدودیتی ندارید، تمام موارد رو کامل گام به گام به شما آموزش دادم و هیچ بهونه‌ای دیگه وجود نداره. ویدیوهاتون رو آماده کنید و سریعا توی یوتیوب بارگذاری کنید. موفق و پیروز باشید. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.